ما اصلا دلم خوشه که مدامت داریم یا امزویش خبر داری یک روز نبدلی دختر کالا میره نه دیگه و تو هر روز اون مرخم بیچاره سرزنش کیده ششته بسیار یک بچه خوبه اتفاقا بیچاره تازه اون سر کار نشده دیگه بیچاره تازه فارغ شده و بسیار یک بچه خوب معلوم میشه خیلی دارایی دنبال دارایی و دنبال پول اکثرا نباشید ان شاء الله جور میشه زندگی زو هم اما دختر خوشبخت شونه توی تاکسی زو چیز من دیگه گو چیز زو تو دوانه چیز خوب بچه چیز خوبی داره تو خوبیش چوش کده خوب بچه با آدم و با تربیه بیجا که ما یه روی سرخی دامادی خوب در کس خودش هایده دلیل نداره که لوچک کوچک باشد که دارایی دیشته شد مال دنیا زو باشه دور چیز کنیم مال دنیا دیشته شد اون برز اون خاتون لاله مر میگه چیز داماد است در کجا است اید معلوم است اگر کابل هم گومه اگر نیه مرخم گومه دیگه اون بیچاره مسئول کاروبار و خاتونای دیگه دبین میشه رسته بگن چیزی که دل شد میگه دیگه شما خودتون بیکار رسته بگن غیبتای مردم رو میگید خدا آخر غیر از اون دیگه چه چیزایی که شما میگید و صورت باش مثلا ما اینجا چی میگم کم سرزنش نمورم مقصد امور تو ده پسر بخیم برو دیگه کل همیشه تو طرفداری زلمانی که داماد ایت خوبه که رقم خوبه امی دختر پیش دیگه کم نیرو دیگه گل دختر گرفتی تا ولید دنا گوشنه لدا کدی که آلت معلوم یعنی دنا کلوش تو بخشش نمیره دیگه چیز خوبه خوب بچه او هم لود نمانده و خاطر متل گو تو صبر کو خوبه ما و کما دون خود زورم ما ممکنه که کمک خود رو چیک نه بیدارش نه میگیم ما خوب شده دیگه چیز کار کنی یا چیز رو من مقصد بخشش زنگ میزنی یا رقمونی بر بردش بگی دیگه ما مایا خود از اون مایا رفته گم نشته که رفته گم خودش مایا هیچ خنی خصوصی که ما مثلا موگی سر سال آردیم تو بگی ما موگیم اونجا از دور دور دیخم نشته الو سلام خوبی بخیر صحت خوبه نه قدر است خوب نیه خدا نکنه چیز کده من رسوا ده بین قوم خیش دختر ماما رسای کو نامزاد چی روز یک گوشواره طلا بلش ورزد تو گوشواره طلا خو بل که بخی دستای من چوری خوش که چیز نداره خالی خیره بخشی ازی تو سر از ما کار کنی خیره ما پیس داشتیم باز ما وای تو دارم چیز گفت خیلی تا تو پولدار میشی سر قبر از من گنگی سویانه خیره صبح تو دمو رستوران بیا خو ما بازم گرد بزنیم خوبه؟ آی دختر تو خلاص کیاب نزنی چند نفر گفتم دیگه خنج قدش چیه گشت گرگب نزو آنم خطور رسوای کلگی ده هم چه جستی تو؟ او خیر آبایم بچه نامزاد نمشه که خیر پیسه که نداره انا بالش برو چای دم کو زن مامای تا خانم ده خاک دست سر است تو بشی نگه سر که بخوری انگه تو نه تو هم بر آمدیم سلام علیکم سلام بخیر سلامت جانجور بخیر سلامت جانجور بخیر خوبی؟ خوب هستیم حالت خوبه بخیر سلامت صحتمند جانجور خوب هستیم بخیر هستیم نباشید شده چرا لبرویت کشال معلوم میشه رفیق؟ رفیق چی بگم برای تو دیگه مشکلات دیگه چی بگم برای تو بدانم نه چی مشکل؟ حالا موش یک کم پیسه مرا قرض بدین پیسه والا که ما ندارم بخدا پیسه اندمی زمان کل سرمایه از من 50 روپی دیگه یعنی 80 روپی چیش خودت خبر داری که آزای ما وقتا امی چی بگم دیگه بیکاریه حالا بیکاری هستن سخت خدا فارغ شدم ینگه دمه یک بار اضافی شد دیگه چی بگم خیلی زود اختام که دقیقه تو زنه چی منی؟ چی بگم نشد دیگه فکر ندارم چیز بشه والا ما خو یعنی نی تازه زیرانم ده چند روز میشه میاد ما پیسه میسه والا تو بیش پیسه والا رجال می سرادم پیسه پیدا میشه عجب آدمی تو پیسه میسه نه خود خبر دی که ما موتور چپاکیم چند روز پیش اون تمام خرج مصارف از اون خیر قرض بدهیم ما بازم قرضیتون میره از اون چیزاشی پیسه تومان ایران هم پایین دیگه از این خبر داره چند میلیون تومان به تو باید چیز نمیشه ما میداشتم فدای سرتون کردم ندارم باور دیرش ده بلدن پیسه را اینک تمام خود بکاره من
یک کمک میکنین بازم خیره بازم ما یک روزی به درد شما میخوردم خوب بود. نه که ما بود خب ما از تو پس نمیکردیم. خب بازم اگه ما پیدا تنیستیم بلیت زنگ میزیم. حالا برو داخل اتاق بشین چای مای بخوره. زنده خدا برم کار دارم. خداحافظ. بخیر باش. بخیر باش. دیوانه هر روز پیسه هم هر روز پیسه نورده تا بالا. چند روز پیش از من پیسه گرفته چون پس نورده اوش نورده چطور روش میشه دیگه ش نورده باز میده بیا گلودوی ما خراب کرد بیا سر نان چاش چاش دیگه گنال از نان چاش نمونه من گناه پیسه داشتم خونه یاد داشتم. مرون پیش علی. در کجا؟ در رستوران سابق. آره دیگه گوش نکرد که شاید بالاتر میگه. الو؟ سلام خوبی؟ چی؟ تو من رشخند داری؟ خوب است هیچ مشکل نیه من امور. خداحافظ. گپ شدم؟ هیچ چیزم ندارم که ناجور امروزم دلند. هیچ دیوام نیست. سلام علیکم. من دنشم بادی؟ جور باشی. بیا اینجا بشی. بیا باید تویست بشی. خیرتی برو دختر گو آقا چای مای بندیز من میگم انت زلا ولا از کجا تا کجا پیدا میدو دم من بخی گوشت سوشنی امروز چیزی دختر امروز چیت لابروی زی چیت کشال تو چیزی بود دختر آنا روش چه گشت کرد دیروز زنگ زد گفت بیا ما چون در کجا بیا ما تو انو دا چی بینگر یک دیخره امروز پس زنگ زد که ما ناجور شدم دا کجا دکتم صف خانه ناجور علی صف خانه رفته شما یا نه رفته دیگه فقط در تلفن گفتم ما ناجور در تلفن گفتم ناجورم چی برو خود چای مای کن خیلی باید خیلی بست قابل آسور چی قابل نیست ایش دیوام نزده خب نه ناجوره نه دیگه اون بخم بانم نه کجا خبری او خاطر پیش داوری دیدن که نیه ناجور از راستی اون ناجور باشه بعد بخره خسرو مادر نیکش تا چیزی باید بری یک دفعه پرسیده زود تا خانه گفتش اشته که دیروز دختر رو چکر قصدش داده بو برو ناجور شده کنن رویادم زمیر که نرم دیگه قوش کردن اون نه ناجوره نه دیگه برو رو سر که اگه دو تا خونه بود تو چیز میگی بگی نه اتاق حتما هست دیگه ناجور بیچاره دو اتاق ناجور نم گفتم من بود دخترم بود چکر گفتد مورا هر کس دوره جوانی شاخت اونجا چکر برو او قسم ناجورم نیه که بوم رای کشته دیگه کجایی تو دختر؟ بردم یه روز کسایی کیه؟ کیه؟ تو خناجر بودی اینچه کجا میدی؟ توضیح میدم برای تو. چیزا توضیح میدی؟ چی کار داشتیم واقعا نشد که بیاییم. کار سوزمک ده مهم بود؟ چی بگم دیگه رفیقا بودن والا بود باز نشد. خیلی مهم نیه اگه بیایم ما سرت کار میشه پیش از اینکه بیایم تو روش کنه بریز اینجی. باشیم ما بیایم داخل بیایم. اگه سرت اضافگی ده خوب بیا. اگه یک بار اقرار خیلی گپ بزنم تو چقدر چی بگم برای دیگه خودتون فهمی وضعیت تو که خسر ممور دیار کجام ده؟ سلام مادر من که سلام تو بخورم مادر نشد ببخشین واقعا ما کار داشتم تو همیشه کار داره همیشه اون مرخم اون دختر رشخندی کلگی ده تو از تو یک روز نیه دو روز نیه از تو همیشه میرخمه مادر بلیزا نیازی خدا خودی درک کو بفهم ما تا چی وقته خب ما چه رقم بفهمم تو یک روز بخشم دو دختر یک کلوش آورده یک چپلی آورده یک چیزی آورده چه زال سر است تو دخترم داده پیش کلگی کم زدی هیچ احساس نداری؟ نه احساس نداری؟ نه
یک وقت خودت در این وضعیت نبودی؟ نه یک وقت خودت در این وضعیت نبودی؟ نه ما اصلا نبودیم در این وضعیت که تویه. این وضعیت فقط بخش از تویه. چیز جیخشوره چیز گبه او خاطر چیز کار جوری کرده بچه چیز گبه بچه چیز جیخشوره جان من بخیر بخیر صحت خوب بخیر چیز گبه چیز جیخشور چیز سوال بین اولید کی گوشه هستن همسایه هستن دیگه هم تو که تو قدر نگران شدم که داماد مرده اینه نه مرده زنده ایده پیش نمده جور تیار بچه چیز گپ بود چیز سخن بود چیز کار شده تو از کجا پیدا شدم تو گفتال ناجوره واسه بسیار خرابه پدر نشد واقعا دیروز ما خیلی خود مشرمندم ده نرگس هم زنگ میادم بازم نشد دیگه پدر مو بخشید نکو خاطر بیل برو میده خانه گفت چای بخور بیا برو بچه‌م بیا برو خانه گفت چای بخور خانه اولاد خشکار از کجا پیدا هم تا این منم تو چیز کار داده او بعد که دکنده نمیمود برو خانه خونه برو دیگه داماد گفته خانه خصوص گفتم در چنین خمونید برو گفتم تو خانه انا خانه خوش بچه برو نکو برو گفت پله چای بخور در خانه خیر یک لحظه میشه گپ میزه زوجی برو نکو برو لا حول ولا قوه نکو اولاد آدم نازو ولد حق زیجور خو نداره برو سرام نزو برو الو الو سلام علیکم من دانش نیاواتای خوبی جان من دو رو بخیره آواز تو چی که دیگه رقم شده بچه تو علیه جان من دو جا صحت تو خوبه بخیره در کجایی ما خانه یا خودی خانه تو در کجایی صحیح بچه ما میخواستم که تو را اینجا باید در نزدیک از نزدیک اونجا بینگنم گپ دی حالی چی نمیشه دیگه اینجا مون خوب گوش کده از من سیاست هم بسیار چیه دیگه خصوص مادر تو شوخه دیگه اون گوش کده چیز کلبیناک داد همینجا صبح تو میتنی بایی یا نمیتنی خانه نه خود خانه از ما بیا خود خانه همینجا با خانه تا او چیز کار داره تو؟ تو بیا صبح اونجا پتیام هسته او پتیام رو اونجا در چیز در مسجد اونجا پتیام رو یا از صبح که تو ساعت 9 وجه بای خلاصه اون نیه دیگه بیا ما بسم نشو جورنم خود مخیره یک رقم جورنم خلاصه نمیدونم رقم که او این رقم تخت و تاس کنه خاطر تو جمع باشه صحیح نونی بجا دو بجا بیا ترس نخرید گب نیم خود بخانه ما زنده ایم خدا حافظ صحیح خدا حافظ ها توی اینجا میترال که در کجایی خمشته چی کردش که ایترال تاتای ما مزی خاطر تیرم چیز که تو بچه ایلی خم در بور یک جای دختر را بیگرز اونجا که ترش نبوری چیز کار شده دختر خاتون دیه او برده ولی اون روز پیش تقد مردم بود تمام مردم معلومه که خاتون است توی چی رقم تیری تو چیز کار شده که تیری خاله من دیروز قریب که چی مرا کور نکرد او خاله تو که خنچه از ما یک عمر که میره خم تیری گریم از توی چند روز این دوره دامتی تا ترش دماره دیگه خلاص میشد بچه ما یک چی که کم صبر و سلیخ زیاد که خیلی دیگه ما کن خود تموش میکنه ولی از نه من روز اینی میال است تو کن یک دیروز بربشتی تای چمشی جایی که احساسی درد کنم همدردی کنم همشریکی کنم نیه اوترا نیه در اینجا و تای تو عجب همشریکی و همدردی و دیگه ما 100 دفعه میجی ششتم گفتم پندیدم کلی گیشتره خدا شاید من دارم از من سوال اون دیروز روش که او خواست که تو رو چی کرده خواست مکنی خوش پوشتی بر باشه من فکر نکنم که ما کنم سر مرد رو زیده چیم تو زیده بخیر یک تا چیز دکتر ماکتر بوده نشون دیده چیز میگه دکتر بردیم خود چیم که دی چی خراب نشته هیچ خبر نداریم تاتای تو چی کن بچه تو از او کینه در دل خون اگر خون نمو دختر از مکست خاتون که اون نرگیز و نمو یا بگو به تو اون ساختمان خیلی شدید نیه آبیش خونه کمک چیز است بگو زبان تا اون که در چلیده از او یا اون خدا اولاد هم رقم ما کن شویش ما رو اوش کلی دیروز پاس در گذر چی حال کرد که در ولی نکور خیلی چند روز پرداشت بوده بسونه خاتون خیلی بودی دیگر خیلی تاتای ما واقعا مشکلات و بدبختی
تمام بدبختیار دیدیم ما شوقش نخواو کردیم مفهوم بچه ما سری چاو رفته کار کردیم 4 سال چی وضعیتایی را دیدیم یا خاله ما دیروز اصلا ما مریض نبودیم ما مریض نبودیم ما واقعا پشت پیسه تمام جای گشتیم از دوستای خود تک دوستای خود خنچ مطرح کردیم اینو میگم و همراهش مطرح کردیم گفتیم که ما اینو میرقم شینه یک چی نامزاد داریم چه داریم اما هیچ کدام شی برای من پیسه قرض نداد ما نتونستیم واقعا نتونستیم که پیسه ولی چیز خیلی میخواستی که چیز کردی خنجری پیسه ما واقعا شما میگید که یه قدر درک احساس نداره یه میگید میقدر نمیفهممی ما واقعا ما تاتای ما میخواستم و خاطو کتا گومش درک کنم بچه ما سخت پدر جان واقعا ما اینمی رفتم دیگه بیخ تمام دو سال رفتم اش قرض طلب کردم همین پیسه رو تو ما نفهمیدیم بچه ما همین پیسه رو تو بلد چیز خیلی دقیق چیز خیلی کارت بود تو ما رفتیم پیش هر کس و ناکس ما دیستو دراز منیم ما خودم زیر رازی نیم خود از من ما کس تو پیسه طلب نکردم پدر جان راش ما راز مسئله شخصی بین خود ما نرگس بود که میخواستم نرگس ببینم چکر ببینم واقعا بعد از مدت ها بعد از وقت ها میخواستم یک بار دل چرا یک وقت خوش بگذارم یک وقت علمی قصه بود ما واقعا دیروز پیسه پیدا نتونستم تو رفته بلده پیسه که رفتی خود مریض برکردی بلده پیسه رفتی پیسه جور نتونستی اما دام درگه بلده بزو این خصومت تو رو میخوام چیز کرد تجارو کرد امیر ما دیروز نتونستم که در نرگس زنگ زدم آخر زنگ زدم تا چی وقت این مشکلات دی بدبختی ما دیگه پدرجان تیر میزی خاطر ما تو تیر میزی هیچی بچه من او دختره که ما روز اول تو دیدم اونمو دختر از تو یا اونمو جیباده تو بگیم مرکشی میشه از درگه استو اونمو جیباده تو بگیم جنازهش بروشنه برو خاکشنه ما از او رقماتایی گونیم که این دفعه از تو خلاص کنیم یک دیگر بدیم از او خلاص کنیم یک دیگر بدیم رقمی بچه در هر سال دیدیم روز ما که زنگ زدم بخواد زیادتر بخاطر اینجوری میگی گفتی به خدا بخی جگر از من پارشتو که انتنی اندازه چی از کنترل از من خارجه ولی یک کار میکنم بدلت کنم یک مردانگی ما مونده اینجی که این رقم مونه اینان خود اینجور شاوی زنگ زدیم ما که تو او قدر تا و مستریب گپ میزنیم نگران که ولی باش ما اونجا باید مونه باشد بیسمینی رقم رو بخی ما تعجب کردیم که رقم تو چی شده آلم اونمو کسا در اونجا در پتیای در مجید اونمو که تازو که مایا امیر که تو نه اشتانا نه خاتون رو گرفته میزینی بچه ما برو یکی در بارید خدا یا پشت و پناهشی ما اونمو رو خاطر که هر توره بود در چیزی بود ما گوش مونم ولی تو که ما که بدبختشون تو دیگه نمیریم بدبختشون دیگه اون خاطر تو المادی شده دیست میدیم گرفته برو پیش از اینکه او ظالم برسه اگه او برسه دیگه دیگه از من دیگه کار پولانی بچه من میشه که نکرد خیلی اونم خاطر گفت اونم دختره که روز اول تو دیدم اونم از توی بچه من گرفته دیگه گرفته برو پیش از اینکه درش نبرم کالا کلا کنم در جمع دیگه که برو یعنی دیگه گوش کو ما خاطر از خاطر رقم بیتر دیگه در سه چی نشد دیگه شما تو گرفته برو باز موش مو هستیم دیگه هیچ اتفاق نمیفته تو بهترین پدر دنیای واقعا تو جای اولاد از من تو قدر لطف کلام کرده در حق ما که واقعا قابل جبران نیه واقعا چطوری برای تو احساس مشکل نیه بچه این احساس چطور برای تو ابراز زندگی روزای سختی و بدی داره روزای خوبم ما انشالله ایدمی قصهش نشو برو زندگی فرجان واقعا تشکر سپاس واقعا بخیر بوری بچه ما برو ما دوستر نمیاد دیست میدیم دیست بگو گوش کنم از جنجالاتون خلاشی میگه واقعا تو گفتی بخی به خدا زدم دیگه از من بارا خواهد گوش کن